برادران و خواهران عزیزم، هموطنان عزیزم در سراسر ایران، هممیهنانی که در بیشتر استانهای کشور دچار سیل و مصیبت شدند، هموطنانی که در سراسر کشور از بلای شوم ولایت فقیه رنج میبرند و همه هموطنانی که این روزهای سخت رو شاهدند. ما در اینجا جمع شده ایم همراه با فرزندان مجاهد شما که هر یک از اونها از شهرها و روستاهای سراسر ایران برخاستند و اجتماع اونها در اینجا نماد همبستگی و همدلی ملت ایران است. اینجا گرد اومدیم برای همبستگی با ملتی که در محاصره سیل و مصیبت و ویرانی عزم و ارادش علیه رژیم آخوندی همچنان محکم و استواره و آخوندها رو در وحشت فرو برده. اجازه بدین به خاطر فاجعه ملی و فراگیر در کشورمون و به خاطر اون همه از زندگی‌ها و جان‌های عزیزی که در این روزها در سراسر ایران از دست رفت 1 دقیقه سکوت کنیم. جمع شدیم برای همدردی با یکایک شما هموطنانی که در روزهای عید و بعد از اون کودکان و نوجوانان و سایر عزیزانتون رو از دست دادید. از ترکمن صحرا و گلستان و مازندران تا لرستان و کهگیلویه و چهارمحال و بختیاری و خوزستان و فارس که همه در سوگ خانواده هایی هستیم که در پل دختر بالای پشت بام ها رفته بودند و سیل همه اونها رو با خود برد و هیچ فریاد رسی نداشتند و در سوگ اون همه مردم بی‌دفاعی که در شیراز جانهای عزیزشون از دست رفت، هموطنانی که در سایر شهرها و استانها جان باختند، به خانواده های داغدارشون صمیمانه تسلیت میگویم و میخواهم بدانید که من و همه اعضای این مقاومت در غمها و دردهای شما شریکیم و دعا میکنیم برای مردممون که در ویرانی و رنج و ماتم و فقر و اختناق محاصره شدند، برای پل دختر غرق در سیلاب و وحشت، برای قمیشان و عاقلای محاصره شده، برای شهر معمولان لرستان که مردم ما در اونجا غذایی برای خوردن ندارند و کسی نمیداند که بر سر روستاهایش چه آمده است، برای زلزله زدگان سرپل ذهاب که مصیبتی بر مصیبتشون اضافه شده، برای مردم محروم اهواز که در واگن‌های قطار بدون آب و نان رها شدند، برای شیراز شهر شعر و بهار نارنج که این روزها کودکان معصومش در منطقه سعدی در هوای سرد روی کف زمین می‌خوابند. به راستی
از کدوم رنج و درد جگرسوز مردممون در حاکمیت این پلیدان صحبت کنیم. از هزاران روستا و ده‌ها شهری که در خطرند و انبوه خانواده‌های آواره، اونهایی که حتی سرپناهی ندارند و اونهایی که آه و سوز دلشون به خاطر خونه و زندگی از دست رفته ایران و ایرانی رو پریشان کرده. خدایا با تو عهد می‌بندیم که مردم ایران و میهنمان ایران را از چنگ این رژیم پلید و ضد بشر رها سازیم. ملت ما در محاصره سیل و ویرانی است، اما اراده و روحیش برای شورش علیه آخوندها محکم و استوار است. در برخی مناطق استان گلستان مردم با تصمیم مخرب استانداری که یک روستا رو زیر آب برد مقابله کردند و کار به درگیری مسلحانه کشید. در همین استان مردم مانع حضور نیروی جنایتکار سپاه پاسداران شدند و پسر نماینده ولی فقیه را به سختی گوشمالی دادند و دیدید که اون زن دلیر با چه شجاعتی به آخوند روحانی اعتراض می‌کرد. درود بر مردم شجاع و معترض مازندران، ترکمن صحرا و گلستان. و اما در لرستان رنج دیده و پایدار، سرکرده نیروی زمینی سپاه پاسداران اعتراف کرد که به زحمت تونسته از دست مردم عاصی، به خصوص مردم عاصی پلدختر، فرار کنه و گفت هیچ مسئول دولتی جرأت نمی‌کنه به این شهر بره. روز چهارشنبه که پاسدار محسن رضایی، سرکرده سابق سپاه، به پلدختر رفته بود، مردم با فریادهای بیشرف با اون روبرو شدند. بله، پلدختر غرقه در سیلاب است، اما عاصی و شورشی است. سلام و درود بر مردم پلدختر و سلام بر تمام مردم لرستان. سلام بر لرستان، سلام بر لرستان، سلام بر لرستان. در سوسنگرد و دشت آزادگان مردم با مزدوران سپاه به صورت مسلحانه درگیر شدند. در خرمشهر مردم معترض در مقابل تلاش رژیم برای باز کردن یک سد ایستادگی کردند و مانع اون شدند که جاری شدن آبها خرمشهر و آبادان رو تهدید کنه. درود بر مردم سوسنگرد و دشت آزادگان و خرمشهر و سلام بر مردم خوزستان. سلام بر خوزستان، سلام بر خوزستان، سلام بر خوزستان، سلام بر خوزستان، سلام بر خوزستان. در شیراز هم صحنه‌های مردم بی‌دفاع در محاصره سیل در دروازه قرآن شیراز همه رو بسیار متأثر و خشمگین کرده. سلام بر مردم شیراز و درود بر مردم معترض استان فارس. درود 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 درود. در ایلام شمار زیادی از روستاها و شهرها در محاصره سیل است و بخشی از مردم با آوارگی مواجهند. درود میفرستیم بر مردم ایلام که همبستگی و همدلی رو در بین خودشون بالا بردند و همچنان ایستادگی میکنند. درود بر مردم متحد ایلام. درود درود درود. و سلام میکنیم
به مردم استان چهارمحال و بختیاری، مردمی که زندگی و خانه و کاشانه خودشون رو و شهر و روستای محرومشون رو گلولای سیل و فساد و ویرانی رژیم در هم کوبیده، اما از پا ننشسته‌اند و مثل تمام تاریخشون عزم مقاومت دارند. درود بر هموطنانمون در چهارمحال و بختیاری. درود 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 درود. همچنین نگاه کنید به کهگیلویه و بویراحمد. اونجا هم مردم ما با وجود همه گرفتاری ها و شرایط سخت ناآرام و معترضند. پس از اینجا درود میفرستیم بر مردم کهگیلویه و بویراحمد. درود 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 درود. و باز هم درودهای خودمون رو نثار مردم استان کرمانشاه میکنیم. استان زلزله زده، استان سیل زده، اما دلاور و قهرمان و ایستاده در مقابل جنایتکاران حاکم. درود بر مردم کرمانشاه. سلام بر کرمانشاه. درود بر کرمانشاه. سلام بر کرمانشاه. درود بر کرمانشاه. بله، ملت ما در وانفسای بدترین بلاها در مقابل آخوندها ایستاده است، زیرا به آینده بدون این رژیم امیدوار است. یعنی به چشماندازی ایمان دارد که قابل دسترسی است. به قیام و مقاومت خودش پشتگرم است و می‌داند که با دست خودش و با دست‌های خودش قادر است خانه و شهر و کشوری آزاد و آباد بسازد. بله، مردم ما قدرت خود را در قیام‌ها و جنبش اعتراضی 15 ماه گذشته به چشم دیدند و ملت ما با همت فرزندان مجاهدش کانون‌های شورشی را برپا کرده و پایان کار رژیم را تدارک دیده است. سیل فروشنده منم، ریشه ظلم می‌کنم. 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 هموطنان، خواهران و برادرانم، همه در شوک فاجعه سیل در میهنمون میپرسند که چطور بارش باران شهرها و روستاها را غرق گلولای کرد. میخواهم به 2 عامل اساسی در اینجا اشاره کنم. اولین عامل ویرانگری بیت خامنه‌ای و سپاه جنایتکار پاسداران است. سپاه پاسداران در این سالها به صورت بی‌رویه صدها سد ساخته، صدها تونل حفر کرده و در بسیاری جاها مسیر رودخانه ها را تغییر داده. همچنین به جنگل تراشی یا مصادره حریم رودخانه ها رو آورده. یعنی یکسره یا در حال تخریب بوده یا در حال مصادره. راستی چرا جنگل های شمال ایران نصف شد؟ چرا تالاب ها خشک شد؟ چرا مسیله ها پر شد؟ زیرا بیت العنکبوت و سپاه پاسداران یا برای مقاصد نظامی و امنیتی به این کارها دست دادند یا برای غارت و سودجویی. به وضعیت جنگل های استان گلستان توجه کنید. از بهترین بخش های این جنگل 47,000 هکتار به تصرف حوزه به اصطلاح علمیه گرگان در اومده. 13,000 هکتار تحت سلطه لشکر 25 ضد کربلا. 8,000 هکتار تحت کنترل مؤسسه
پیشگام سازندگی یعنی سپاه پاسداران و 991 هکتار در اختیار آستان قدس رضوی است که همه میدونن در چنگال آخوندهاست. در مجموع نهادهای رژیم بیش از 70% جنگل‌های گلستان رو تصرف کرده و اون رو به نابودی کشوندند. به فاجعه دروازه قرآن شیراز نگاه کنید. این جانها که از دست رفت مستقیما جنایت سپاه پاسداران بود. در روز حادثه قرارگاه ضد خاتم الانبیا در کیلومتر 3 جاده شیراز اصفهان با وسایل مهندسی مسیر سیل رو منحرف کرد تا پادگان سپاه رو این سیل تهدید نکنه. در نتیجه سیلاب به سمت دروازه قرآن روان شد. این در حالی بود که مسیر شیراز هم از قبل توسط همین سپاه منفور پر شده بود. و حالا به عامل دوم اشاره میکنم. عامل دیگه‌ای که باعث این همه خرابی شده تحمیل فقر و محرومیت و عقب ماندگی به شهرها و روستاهای میهن ماست. امروز همه ما با چشمانی اشکبار میبینیم شهرهایی که بیشتر از همه طعمه سیل شده فقیرترین شهرها و مناطق ماست. این هزاران خونه‌ای که مثل خانه‌های مقوایی فرو ریختند خانه‌های ساخته شده از خشت و گل است که با ارزانترین مصالح ساخته شده و هیچ استحکامی نداشتند. بله، این آخوندها هستند که ترکمنصحرا یا لرستان و چهارمحال و کهگیلویه و خوزستان و استانهای دیگر رو عقب نگه داشتند. این ولایت فقیه که توسعه اقتصادی و اجتماعی ایران رو متوقف کرده و همچنان که مسعود گفته میهن ما میهن اشغال شده است. حکومت آخوندها حکومت اشغالگر است و رفتار و سیاست آنها نسبت به کشور ما دشمنی و غارت و ویرانگری است. به همین دلیل است که مردم ما در جریان قیامها و اعتراضها میگویند دشمن ما همینجاست. بله، ملت ایران دشمنی جز آخوندهای حاکم نداشته و ندارند و چنین است که کشور ما دو قسمت شده. یک طرف مردم بی‌دفاع و بی‌پناه و غارت شده که چیزی براشون نمونده و طرف دیگه باند منفور و تبهکار حاکم که دارایی 80 میلیون ایرانی رو به گروگان گرفته. بنابراین میبینیم که وزارتخانه ها نهادهای تخریب کشورند و اونها برای حفظ ولایت فقیه هستند. شهرداری ها نهادهای امنیتی و بنگاه های چپاولند. استانداری ها برای تأمین امنیت رژیمند. هلال احمر برای صدور ارتجاع و تروریسم است. کمیته امداد برای سوریه و افغانستان است و تمامی نهادها و امکانات کشور هیچ یک برای حفاظت از مردم نیست، بلکه برای حفظ رژیم منفور ولایت فقیه است. حاصل این ولایت رنج و عذاب ملت.
حقیقت این است که به قول مسعود ارتجاع خمینی بزرگترین بلیه سیاسی و اجتماعی و مذهبی تاریخ ایران و آزمایش وجود و لا وجود ایران و ایرانی است. بنابراین بقا یا فنای فرهنگ و میهن و تاریخ و تمامیت ایران لاجرم به غلبه یا شکست ما در نبرد با این ارتجاع ضد تاریخی مشروط می شود. ارتش آزادی بخش پاسخ آخر ماست. اجازه بدید در اینجا چند نکته ضروری رو خاطر نشان کنم. خطاب به آخوندها میگوییم در این ایام بر اثر ویرانگری رژیمتون سیل خانه های مردم ما را برد، اما منتظر باشید که سیلاب خشم مردم ایران خانه عنکبوتی شما را ویران کند. به خواهران، برادران و دختران و پسرانم در سراسر ایران میگویم بیایید در همین شرایط سخت که همه به هم نیاز داریم نیروی همبستگی را بسازیم و رشته‌های دوستی و محبت را با تمام همسایگان و همشهریان محکم کنیم. کسی جز هموطنان و به خصوص جوانان دلیر برای کمک رسانی در کار نیست. پس از هر طریق ممکن به یاری یکدیگر برخیزید و از آنچه دارید به مردمی که خانمان خودشون رو از دست دادند کمک کنید. در مراسم خاکسپاری قربانیان اجتماع انبوهی رو تشکیل بدید و صفوف خودتون رو برای سرنگونی آخوندهای اشغالگر متحد کنید. به جوانانی که در همین ایام شوراهای مردمی رو به سرعت تشکیل دادند درود می‌فرستیم. همت و کوشش و سرعت عمل شما بسیار بسیار تحسین برانگیز است. از کارهای مؤثری که در همین چند روز برای کمک رسانی به مردم انجام دادید تقدیر می‌کنم. از کمک‌ها برای جابجایی و اسکان مردم آواره تا رسوندن پتو، غذا و دارو به اونهایی که احتیاج دارن و همچنین تلاش هاتون برای ایجاد مانع و سیلبند در برابر ورود سیلاب به مناطق مسکونی و مزارع مردم و بسیاری کارهای دیگه. حالا زمان آن است که کار شما در هر شهر و روستا گسترش یابد و برای مقابله با سیل و پیامدهای آن هرچه بیشتر سازمان یافته و متحد با هم عمل کنید. تا آنجا هم که به جامعه بین المللی و جامعه جهانی برمیگردد باید رژیم آخوندی رو به خاطر از بین بردن زیرساخت‌های کشور محکوم کنند. امکانات سپاه و ارتش باید در اختیار مردم قرار بگیرد و راه کمک‌های بین المللی باید باز شود. رژیم آخوندی شمار واقعی قربانیان و ابعاد خسارت‌ها رو پنهان می‌کنه. به همین دلیل ملل متحد را فرا می‌خوانم و فرا می‌خوانیم که درباره شمار واقعی قربانیان سیل و همچنین ابعاد خرابی‌ها و نقش سیاست‌های ویرانگر رژیم آخوندی تحقیق
تحقیقات مستقلی انجام بدهد. این سیلاب باز اثبات کرد که سرنگونی رژیم آخوندی برای مصالح ایران و ایرانی یک امر حیاتی است و تنها راه است و این وظیفه مردم و مقاومت ایران است. ما برانیم که دست در دست هم میهنانمان کشوری آزاد و آباد با یک جمهوری بر اساس جدایی دین و دولت و برابری زن و مرد برپا کنیم. کشوری که در اون حقوق بشر احیا شود. کشوری که در اون مردم از حق حفاظت شدگی در برابر سیل و زلزله و سایر حوادث طبیعی بهره مند باشند. برای تمامی اینها لازم است که جامعه جهانی حق مردم و حق مقاومت مردم ایران برای سرنگونی این رژیم را به رسمیت بشناسد. این همان حقی است که 120,000 تن از فرزندان ایران به خاطرش سر به آستان آزادی گذاشته‌اند. درود بر همه آن قهرمانان. درود. خواهران و برادران عزیزم، هموطنان عزیز و گرامی، امروز در آستانه 8مین سالگرد پایداری قهرمانانه مجاهدین اشرفی در برابر قوای سراپا مسلح دولت دست نشانده ولایت فقیه در عراق هستیم. سلام بر 36 زن و مرد مجاهد خلق که در روز 19 فروردین سال 1390 در دفاع از اشرف و در حقیقت دفاع از آزادی و مقاومت مردم ایران و دفاع از حقوق مردم ایران سر از پا نشناختند و جانهای پرشور خودشون رو فدا کردند. درود بر آن مجاهدان قهرمان. اگر مردم ما در سیل و باران و ویرانی هستند، ما هم در باد و باران حرفهایمان را میزنیم. نبرد مجاهدین چه در اشرف چه در تهران و سراسر ایران در تمام این سالها مضمون واحدی داشته و دارد و آن آزادی مردم ایران و نجات کشور از چنگال اختناق و فقر و ویرانی است. و در پایان اجازه بدهید به شما مجاهدان آزادی حقیقتی را خاطر نشان کنم. این واقعه دردناک که در میهن ما در جریان است پیامی برای همه شما دارد. سیلاب‌های این 2 هفته یکباره از روی نتایج 40 سال فساد و ویرانگری یک رژیم ضد تاریخی پرده برداشت. در این حال مسئولیت و رسالت صدچندان یکایک شما در قبال ایران و ملت ایران را یادآوری کرد. شما که با پرداخت بهای خونین در 40 سال حکومت نکبتبار آخوندی پرچم آزادی ایران را در اهتزاز نگه داشته اید. شما شاخص مقاومت و پایداری و جانفشانی در راه آزادی هستید. شما در کانون امید و اعتماد ملتتان هستید و امروز نه فقط آزادی ایران و ایرانی بلکه شیرازه زندگی شهرها و روستاهای آن، یعنی روستاهای سراسر ایران، در گرو
نبردتان برای سرنگونی رژیم آخوندی است و این نبردی است که فرجامش برای رژیم سرنگونی محتوم و برای مردم ایران آزادی و پیروزی محتوم است. سلام بر مردم ایران، درود بر همه شما.